سلام، خیلی خوش اومدیم به آموزش شبیه ساز کنسول مورد علاقه من PSP و هنوزم من این شبیه ساز توی گوشیم دارم و هر وقت خسته میشم میرم سراغش. چرا؟ چون به دلایل بالا. پس بدون خب اولین کاری که باید بکنین اینه که برنامه شبیه ساز رو دانلود بکنین که بهترین نسخه همون پلی استوره و از همینجا PPSSPP رو سرچ میکنین و دانلود میکنین. خب وارد برنامه میشین و اینجا ازمون میخواد که یه پوشه واسه PSP بسازیم که هم بازی ها هم چیت ها هم سیو دیتا و تکسچرامون رو توی اون قرار بدیم و بتونیم راحت بهش دسترسی پیدا کنیم. و اینجا یک پوشه من توی اینجا بهش میدم که یک پوشه بسازه و اینجا اوکی رو میزنم. این دکمه خونه رو میزنیم و میبینیم که پوشه برامون ساخت به نام PSP که میتونیم اگر برنامه حذف شد دوباره از اون پوشه PSP گیمامون و پلاگین و سیو دیتا و چیت ها و تکسچر رو برگردونیم. حالا میریم که بازی نصب کنیم. برای بازی نصب کردن فقط کافیه که این دکمه بروز رو بزنین و اون پوشه‌ای که توش بازی هست رو بهش معرفی کنین و اینجا یوز دیسپلی رو بزنین و اجازه بدین و اینجا بازیاتون نمایش داده میشه. اینجا من یک دونه بازی دارم و اینجا روش میزنم. بعد از اینکه روش زدم برمیگردم و حالا دیگه تو بازی اخیرم اینجا میاد و میتونم اینجا بازی کنم، یا هم میتونم این بازی رو انتقال بدم به خود پوشه PSP که ساخته تو قسمت گیم که همیشه اینجا نمایش داده بشه. حالا میریم سر وقت تنظیمات بازی. اگر پردازنده مالی دارین OpenGL، اگر نه ولکان استفاده میکنیم. برای رندر رزولوشن این دکمه رو که بزنین رزولوشن اندازه گوشیتون تنظیم میکنه، ولی میتونین خودتون هم تنظیم کنین که یک PSP باشه، دو PSP باشه، سه PSP یا 4 برابر PSP که میشه 1080 و الاغه. خب این قسمت دیسپلی دو قسمت جالب داره. قسمت چپش میتونین فیلتر اضافه کنین که میتونه فیلتر رنگ باشه که من با این تنظیمات استفاده میکنم، فیلتر رنگو که یه ذره رنگ بازی ها بهتر بشه. یا از سمت راست میتونین نسبت تصویر رو یا اینکه کشیده بشه به دو طرف تصویر و اینکه ریست کنین و برگردین رو نمایش میدم. خب میایم پایینتر گرافیک به قسمت فریم اسکیپ میرسیم. خب فریم اسکیپ چیه؟ فریم اسکیپ اینجوریه که اگر یه بازی خیلی سنگینه و 60 فریم و نمیتونین اجراش کنین، میتونین با این یک دونه فریم اسکیپ بزنین که فریم بازی نصفه اجرا بشه، به جای 60 فریم 30 فریم اجرا بشه که گوشیتون بتونه بازی رو خوب اجرا کنه. و اینو میذارم روی خاموش. میریم پایین به اینا اصلا کاری نداریم و اینا اصلا کار زیادی نمیکنن. برای اینکه بفهمیم بازی چند فریم بر ثانیه و چند درصد رام میشه این دو تا گزینه رو فعال میکنیم. ولی خب بعد از اینکه تنظیمات گرافیکیتون چیدین و مطمئن شدین که 100% بازی رام میشه این دو تا رو خاموش کنین و از بازی لذت ببرین. حالا میریم به قسمت کنترل. خب اینجا میتونین دسته وصل کنین، اینجا یا میتونین از اتو کانفیگ استفاده کنین یا اینکه دونه دونه روی اینا بزنین و مثلا دیپد بالا رو یه دکمه از دستتون بزنین که تنظیم میشه. اینجا میایم رو ادیت تاچ کنترل لایت. اینجا میتونین دکمه‌های مجازی رو جاشون تغییر بدین که راحت تر بتونین بازی کنین. اینجا برای تغییر اندازه، خاموش روشن کردن، دکمه‌های ترکیبی مثلا اینجا کاستوم 1 رو میزنم و مثلا میگن کاستوم 1 هم مثلث باشه و دایره، تیکشو میزنم کاستوم 1 روشن بشه و اینجا برمیگردم و کاستوم 1 رو اینجا میذارم. و اینکه دکمه‌های ترکیبی دیگه هم میتونین استفاده کنین. بعد برمیگردیم اینجا سیو میشه و بقیه این چیزا رو کار نداریم. اینجا شفافیت دکمه رو میتونین تغییر بدین که من مثلا 48 میذارم. بعد دیگه اینجا هیچی نداره، قسمت آدیو نداره. قسمت نتورکینگ و مولتی پلیر بازی کردن یک ویدیو جدایی که هم بهتون میگم چجوری آفلاین به صورت لند با وای فای بازی کنین با دوستاتون، همین که با اینترنت به سرور جهانیش وصل بشین، همین که بهتون یاد میدم با اینترنت سرور اختصاصی و حتی با اینترنت دیتا به دوستتون وصل بشین. قسمت طول داریم که اینجا رترو اچیومنت که یک سایتیه که اچیومنت باز میکنه. میتونین یوزرنیم پسوردتون رو بزنین و اونجا اچیومنت های بازی رو دریافت کنین. ولی خب اینجا مثلا هارد کد مود داره که نمیتونین سیو آنی کنین و اینجا میتونین ثبت نام کنین. خب میرسیم به قسمت سیستم و اینجا حتما بیایم پایین و اینجا اسمتون رو تغییر بدین که توی بازی آنلاین اشتباه نشه. برای بهتر ران شدن بازی چیکار کنم؟ گوشیم لگ داره. خب رزولوشن مثلا رو 4 هست بذار رو 3، بذار رو 2، بذار رو 1. اما نه، میخواین رزولوشن رو تغییر ندین،
بیا اینجا فریم اسکیپ رو بزنیم. مثلا بازی اگر 60 فریم بود میتونیم با یک دونه فریم اسکیپ دادن این بازی رو 30 فریم کنین که یکی در میون فریم ها رو رندر بگیره و بازی بهتر راه میشه. اگر نمیخواین رزولوشن رو بیاریم پایین و حتی نمیخواین فریم هم بیاریم پایین، این قسمت کار داریم و این دکمه طلایی رو میزنیم. این دکمه طلایی حتی باعث میشه که گوشی‌های با رم 1 هم بتونن همه بازی PSP رو به صورت روون اجرا کنن. ولی خب ممکن است صفحه سیاه نشون بده که اگه صفحه سیاه نشون نداد اون گزینه‌های دیگر رو فعال کنید، یا میتونید همه این گزینه‌ها رو با هم تست کنید. بقیه گزینه‌های گرافیکی اصلاً موثر نیستن و خودتون خسته نکنید. خب این قسمت سیو آنی رو نشون میده که وقتی وارد بازی شدین میتونین برگردین با دکمه برگشت و اینجا سیو استیت رو بزنین که سیو بشه و بعدم میتونین همون رو لود کنین. فقط حواستون باشه اگه توی بازی سیو کردین توی اینجا سیو نکنین که باعث میشه سیو توی بازیتون خراب بشه. برای تکسچر پک ریختن که بازی از این تبدیل بشه به این، شما میتونین از این راه عمل کنین. اولین کار لازمه که برین توی دیولپر آپشن و اونجا تیک ریپلیس تکسچر رو بزنین و میایم بیرون از بازی و اون فایل تکسچری که دانلود کردین رو پیدا میکنین. میتونین از برنامه مختلف واسه استخراجش استفاده کنین. من از زداشیب استفاده میکنم و اینجا دکمه ویو رو میزنم و میرم خب وارد پوشه میشم و اینجا این پوشه رو انتخاب میکنم و این پوشه رو کپی میکنم و اینجا میام توی اون پوشه PSP که همون اول گفته بودم درست کنین و میام توی پوشه PSP و قسمت تکسچر پیست میکنم. تمام. و بعد از اینکه پیست کامل شد میبینین که تکسچر لود شده و بازی خب یه قسمت دیگه میمونه که الان آموزش میدم که چیت یا کد تقلبه یا هم پچ های مثلا 60 فریم کردن بازی یا مثلا نمایش دادن هلسپار انمیا و غیره. که اول باید وارد بازی بشینم و بعد اینکه بازی شد دکمه برگشت رو میزنین و اینجا توی ستینگ سیستم و اینجا انیبل چیت رو فعال میکنین. حالا میرین تو قسمت چیت و برمیگردین. حالا یه فایل تکسی میسازه تو پوشه PSP تون که مربوط به همین گیمه. برای چیت مورد نظرتون یا کد تقلب مورد نظرتون اول اینکه باید اون متنش رو پیدا کنین. بعد از اینکه متنش رو پیدا کردین اینجا کل متن رو کپی میکنین. حالا که چیت رو کپی کردیم میرین توی پوشه PSP و اینجا قسمت چیت و همونطور که میبینیم به نام اون بازی ما یک فایل چیتی درست کرد و اینجا اینو میزنیم Open in another app document و با برنامه ES File Explorer بازش میکنیم و اینجا من از فایل ES Node Editor استفاده کردم. دکمه ادیت رو بزنین و اینا رو پاک کنین و اینجا پیست کنیم و اینجا سیو رو بزنیم. باز دوباره وارد برنامه بشین و الان چیتتون نصب شده و اینجا با زدن دکمه چیت میتونین چیت ها رو تیکش رو بردارین یا تیکش رو بزنین. بعضی چیت ها برای فعال شدنش دکمه خاصی نیازه بزنین. مثلا این چیت برای اینکه جون انمی ها رو نشون بده لازمه که ال و سلکت رو بزنین و اینجا میبینین که جون رو نشون میده. خب برای نصب کردن بازی های ماد شده مثل PS13 و فیفا 14 که براش ماد 2025 اومده، فقط کافیه که اون برنامه رو دانلود کنین و استخراج کنین و اون بازی حد اکثر 3 تا پوشه بهتون میده. یه پوشه سیو دیتا، یک پوشه خود بازیه و یک پوشه تکسچر. تنها کاری که باید بکنین اینه که محتویات این 3 تا پوشه رو کپی کنین توی اون پوشه PSP که دارین و اینکه اون تیک تکسچری که تو قسمت تکسچر گفتنم فعال کنین که تکسچرها تعویض بشه. تمام. و اینکه دوباره بگم طبق رسم این ویدیوهای بعدیمون ویدیوهای آموزش مولتی پلیر بازی کردن این کنسوله که بهتون یاد میدم هم به صورت آفلاین با وای فای، هم به صورت سرور اختصاصی، هم به صورت سرور جهانی این بازی ها رو مولتی پلیر بازی کنین. و اینکه بعد از اون ویدیو میریم به سراغ 10 بازی برتر این کنسول که خودم خیلی براش ذوق دارم. پس سابسکرایب فراموش نشه و اینکه هر سوالی داشتین توی کامنت ها بپرسین، خودم سعی میکنم جواب بدم.